بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با برنامه حقوق زن در اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست‌های گذشته عرض شد بر اینکه الله واحد عز و جل در مورد حقوق زنان به طور عموم آیاتی نازل فرمودند و الله واحد عز و جل در واقع یک سوره کاملی به نام سوره نساء در قرآن کریم به این نام اختصاص دادند و همچنین در سوره دیگری به نام سوره طلاق در اونجا احکام مختص به زنان ارائه شده و در آیات دیگری که الله واحد عز و جل اختصاص دادند آیاتی کریمه در مورد قشر زنان و در مورد حقوق آنها. و همچنین سرور بشریت علیه الصلاة والسلام در روایت‌های زیادی در مورد حقوق زنان فرمایشاتی دادند. در واقع این بیانگر این است بر اینکه دین مبین اسلام به حقوق زن اهمیت ویژه‌ای داده است. دین مبین اسلام در مورد حقوق زنان اهمیت زیادی داده است. از این رو شاهدین هستیم بر اینکه آیات کریمه قرآن کریم زیادی داریم، روایت‌های صحیح زیادی داریم و همچنین به تأسی و پیروی از قرآن و سنت در طول تاریخ اسلامی ما از عهد صحابه رضی الله عنهم تا امروز و این امر تا روز قیامت همواره ادامه دارد که در مورد حقوق زنان در اسلام اهل علم، بزرگان علم و بزرگان دین سخنانی به میان می آورند. از این بابت یکی از مسائل مهمی که مرتبط به قشر زنان می باشد تشکیل خانواده می باشد، ازدواج می باشد. زمانی که ماجرای یک ازدواجی صورت می گیرد اینجاست که یک حقوق مهمی و حقوق زیادی به این امر اختصاص داده شده است، چرا که ازدواج در اسلام به عنوان یک قاعده می باشد. ازدواج در اسلام به عنوان یک ریشه و اصل و اساس می باشد و اینجاست که ازدواج چنان که در واقع طبق اون شرایطی که در اسلام عنوان شده است صورت بگیرد، اینجاست که همین ازدواج منجر به یک تشکیل یک خانواده خواهد شد و همانطوری که معروف می باشد یک جامعه بزرگ از تعدادی در واقع چه خانواده تشکیل می شود. اینجاست که در نتیجه گرد همایی دو نفر و یا بیشتر اینجاست که چه در واقع خانواده تشکیل می شود و اینجاست که همونطوری که معروف است اصلی ترین و در واقع اساسی ترین نهاد یک جامعه چه خانواده می باشد. پس یک جامعه از همین خانواده چه تشکیل می یابد. دین اسلام دینی است که در واقع به انسانیت و به انسان و انسانیت چه احترام زیادی و ارزش زیادی قائل شده و در واقع دین مبین اسلام به عنوان یک دینی است که انسانساز می باشد. پس اینجاست که دین مبین اسلام به طور عموم به تشکیل خانواده و به همان امر ازدواج اهمیت زیادی می دهد. الله واحد عز و جل در مورد
تشکیل خانواده و در مورد همین ازدواج چقدر شیرین و زیبا میفرمایند. و من آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا. توجه بفرمایید. و من آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا. از نشانه های الله واحد عز وجل، از آیات الله واحد عز وجل و از قدرت لا یزال الله واحد عز وجل این است که در واقع از خودتان، از میان خودتان، از جنس خودتان در واقع چه فرمایش دادن که خلق لكم من انفسكم ازواجا، یعنی از جنس خودتان ازواجی برای شما، همسرانی برای شما چه انتخاب کرده است، تا اینکه این بشریت در واقع دو جنس مخالف با یکدیگر ازدواج میکنند و این بنای همان خانواده است. پس اینجاست که امر ازدواج امر مهمی است در اسلام. بعد میفرمایند که لتسکنوا الیها، ازدواج وسیله آرامشی قرار داده شده بین زوجین. زمانی که یک مرد و یک زنی با یکدیگر ازدواج میکنند، اینجاست که در واقع این ازدواج منجر به طمأنینه بین این زوجین می شود، منجر به در واقع آرامش می گردد، منجر به این است که این دو زوجین به لحاظ روحی روانی و به لحاظ آرامش به یکدیگر نیاز دارند. و اینجاست که دین مبین اسلام همین ازدواج به عنوان یک امر مباح و حلال برای بندگان خودش قرار داده است، تا اینکه در نهایت همین ازدواج که صورت بگیرد یک خانواده‌ای تشکیل می‌گردد. و اینجاست که با تشکیل این خانواده، اینجاست که در نتیجه همین ازدواج اونجاست که در واقع ذریه‌ای تشکیل می شود، فرزندانی ایجاد می شود و این خانواده چه خود به خود روز به روز چه وسیع‌تر و بزرگتر می شود. و اینجاست که در نتیجه تشکیل همین خانواده های متفاوت و مختلف چه جامعه تشکیل می یابد. بعد می فرمایند و جعل بینکم موده و رحمه. جالب اینجاست که در واقع الله واحد عز وجل چنین می‌فرمایند که پس از این که این ازدواج صورت می‌گیرد، این ازدواجی که الله واحد عز وجل اون را برای بندگانش مشروع نموده است، یک وسیله آرامشی صورت می‌گیرد. چرا که اساس همین اول لتسکنوا الیها، اولین اساسی که در این آیه کریمه، اولین قاعده‌ای که در این آیه کریمه به اون اشاره می شود این است که در واقع لتسکنوا الیها، یعنی اینکه تا اینکه آرامشی صورت بگیرد به لحاظ چه روحی روانی، و این همان استقرار نفس می باشد، این همان استقراری که در محیط یک خانواده ایجاد می شود. پس توجه بفرمایید که این هم یکی از حقوق زنان قلمداد می شود، برای اینکه مهم است که این یک زن ازدواج کند و در نتیجه همین ازدواج به لحاظ روحی روانی آرامشی برای او صورت بگیرد، استقراری برای او صورت بگیرد، در واقع مشخص باشد زندگی او، و در نتیجه همین ازدواج اونجاست که سکنی، منزلی، اقامتگاهی برای او در نظر گرفته می شود، نفقه‌ای شامل می شود و الی آخره. پس این همه حقوقی که مترتب می شود بر امر ازدواج، این همان حقوق زن می باشد. تمام این حقوقی که در نتیجه این ازدواج از همان ابتدای عقد نکاحی که یک زن در واقع به عقد یک مرد در بیاید، اینجاست که یک حقوق کلی در نظر گرفته شده و این حقوق بیان شده در دین مبین اسلام. این حقوق هم در قرآن کریم و هم در سنت پاک نبوی چه عنوان شده است.
مورد دوم و قاعده دوم که در این آیه کریمه که مرتبط به ازدواج یک زن می باشد و یک مرد، قاعده دوم، قاعده اول همونطوری که اشاره شد لتسکنوا الیها، یعنی سکن صورت بگیرد، آرامش صورت بگیرد. و جعل بینکم موده، اینجاست که قاعده دوم و یا خصیصه دومی که در نظر گرفته می شود در این ازدواج این است که الله واحد عز و جل مودت قرار می دهد بین زوجین و این مودت همان محبت است، همان مهربانی و همان دلسوزی بین زوجین می باشد. پس اینجاست که مودت به عنوان دومین خصیصه از این خصایص مهم. و خصیصه سوم لتسکنوا الیها و جعل بینکم مودة، بعد میفرمایند و رحمه. پس ضمن این که آرامشی در این ازدواج مد نظر اسلامی باشد، محبت و مهربانی مد نظر می باشد، قاعده سوم رحمت می باشد و این در واقع رحمتی است که الله واحد عز و جل به اون اشاره می فرمایند بر این که این در نتیجه این ازدواج بین این زوجین رحمت ایجاد می شود و تا زمانی که این رحمت در این ازدواج احساس شود اون خانواده موفق می باشد. و چنان که در واقع قاعده اول همون سکن، قاعده دوم مودت و قاعده سوم رحمت از این خانواده سلب شود، دیگر این خانواده چه پاشیده می شود و این خانواده دیگر استقرار نخواهد داشت. و اگر همین سه خصیصه رحمت و مودت و استقرار نفسی چنان که از این خانواده سلب شود، در واقع اینجاست که این خانواده استقراری نخواهد داشت و در نتیجه پنهان شدن و یا مخفی شدن این خصیصه های مهم از جمله مودت و رحمت، اینجاست که در واقع چنان که این خصیصه های مهم ناپدید شوند، سعادت و خوشبختی و رستگاری هم ناپدید خواهند شد. با وجود مودت و رحمت بین زوجین، اینجاست که مشکلات عدیدی و گوناگونی که صورت میگیرد اینجاست که باز هم بیرنگ و یا کمرنگ می شود. پس توجه بفرمایید که این آیه کریمه قرآن کریم به این امر مهم اشاره می فرماید. پس هر کدام از زوجین به این خصیصه های مهم نیاز مبرمی دارند و اینجاست که عرض شد در نتیجه همین عقد ازدواج اینجاست که حقوق زیادی به یک زن چه تعلق میگیرد و اینجاست که در واقع الله واحد عز و جل از این عقدی که بین زن و شوهر برقرار می شود به میثاقا غلیظا اشاره فرمودند، یعنی یک پیوند ناگسستنی، یک پیوند بسیار محکم. زمانی که این عقد صورت می گیرد دیگر اینجاست که مسئولیت های بسیار زیادی به دوش این مرد می باشد، متحمل می شود، به عهده او سپرده می شود و اینجاست که پس از اجرای عقد نکاح و این عقد نکاحی که الله واحد عز و جل از اون به یک عقد و پیمان بسیار سنگینی یاد می کنند. سنگینی این عقد و پیمان از این بابت است که به لحاظ مسئولیت، یعنی الان یک مرد در قبال یک زن اینجاست که با اجرای این عقد شرعی مسئولیت زیادی به عهده می گیرد، مسئولیت سنگینی به عهده او می باشد، چرا که حقوق زیادی تعلق می گیرد و اینجاست که الزاماً به لحاظ شرعی و به لحاظ قانونی اینجاست که یک مرد بایستی تمام این حقوق
مرتبط و متعلق به همسرش بایستی پرداخت کند. پس توجه بفرمایید که این یک نوعی از انواع حقوق زنان در اسلام می باشد و این توجه خاصی که دین مبین اسلام به قشر زنان دارد. زمانی که این عقد صورت گرفت، اینجاست که نفقه زن از همان ابتدا چه با عهده این مرد می باشد. پس توجه بفرمایید که حقوق زنان در اسلام در قرآن کریم ثابت شدند، در سنت پاک نبوی ثابت شدند و هر چند که در واقع کم و بیش دشمنان اسلام بخواهند این حقوقی که در اسلام برای زنان به عنوان حقوق زنان یاد می کند، هرچند که بخواهند نادیده بگیرند، هرچند که بخواهند شبهاتی وارد کنند، هرچند که بخواهند این حقوق بیرنگ کنند، اما باز هم نمی توانند، ناکام می مانند. چرا که الله واحد عز و جل خالق بشریت، کسی که این همه موجودات را آفریده است، اینجاست که الله واحد عز و جل این حقوق وضع نموده. اما دشمنان اسلام کم و بیش شبهاتی القا می کنند که دین اسلام دینی است که حقوق زنان رعایت نمی کند، دینی است که در واقع در جانب حقوق عمومی زنان اجحاف کرده، به اونها ظلم و ستم کرده و در واقع زوم می کنند و اشاراتی می کنند به مثلا بحث ارث و میراث در اسلام، و یا اینکه اشاره می کنند به بحث در واقع بحث‌های مختلفی که هیچ گونه دلیلی برای اونها نمی تواند باشد. اما متاسفانه اینجاست که بعضی از فرزندان اسلام و به ویژه از قشر زنان تسلیم در نتیجه در واقع دوری و یا عدم اطلاع از قرآن کریم و یا سنت پاک نبوی، اینجاست که در واقع دچار شبهه می شوند و یا اینکه دچار لغزش می شوند و یا اینکه واقعا تسلیم این شبهه ها می شوند، بر اینکه بله دین اسلام دینی است که در جانب حقوق زنان کوتاهی کرده است، در صورتی که چنین نیست. الله واحد عز و جل اون کسی که این دو قشر زن و مرد آفریده است، تمام حقوقی که در واقع اونها به این حقوق نیاز دارند، تمامی که در واقع حقوقی که مناسب است با شرایط جسمانی اونها برای اونها وضع نموده است و در این مورد تمام این شبهات در واقع بی‌معنا می باشند. کسانی که در واقع به کمترین اطلاعی به قرآن و سنت پاک نبوی داشته باشند. وقت ما هم به پایان رسید، اجازه بفرمایید همین مبحث مهم حقوق زنان به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.